این سالاد قارچ که امروز میخوام بهتون آموزش بدم، به نظر خودم از سالاد اولویه و هر چی سالاد که با مرغ درست شده خوشمزه تره. دستورش هم یه سرآشپز خیلی معروف توی یکی از هتل‌های خیلی خوب بهمون داده. درست کردنش هم یه مدلیه که هم خوشمزه تر میشه، همین که سس زیادی به خودش جذب نمیکنه. با من همراه باشین تا مراحل درست کردنش رو انجام بدیم. تو شروع کار مرغ رو با پیاز و ادویه با کمی آب میذاریم که بپزه. ادویه ها نمک، فلفل و زردچوبه. با شعله خیلی کم و با آب کم میذاریم مرغمون پخته بشه. حالا میریم سراغ قارچ که بیس اصلی این سالادمونه. حدود 1 کیلو قارچ نیاز داریم که باید اونا رو خوردش کنیم. قارچ ها رو نگینی ریز خورد میکنیم به این سایزی که بهتون نشون میدم. اگه طعم قارچ رو دوست دارین حتما این سالاد رو امتحان کنید، چون هم طعم خیلی خوبی به سالاد میده و همین که یه مدل سالاد جدید میشه که با سالاد قبلی که درست کردین طعمش متفاوت تره. بعد اینکه همه قارچ ها رو ریز خورد کردیم داخل یه قابلمه میریزیم. میریم سراغ بقیه مراحل. برای این سالاد نیاز به فلفل دلمه‌ای سبز داریم. باید فلفل دلمه‌ای سبز رو هم نگینی ریز خورد کنیم. یکی از خوبیای این سالاد که اون رو خیلی جذاب‌تر میکنه اینه که با 2-3 مدل مواد غذایی، مرغ و قارچ و فلفل دلمه ما میتونیم یه سالاد خیلی خوشمزه درست کنیم و اینکه این غذا مواد اولیه‌اش حالت سرخ شده نداره و کاملا آبپز هستش و این میتونه اون رو جذاب‌تر کنه، چون غذایی که سس داره و همینطور سرخ شده هست ممکنه برای بعضیامون خوشایند نباشه. برای درست کردن این سالاد اگر 1 کیلو قارچ استفاده میکنید حدوداً 2 تا 3 عدد فلفل دلمه سبز باید داخلش ریخته بشه. سعی کنید از قارچ تازه و سفت استفاده کنید که بافت سالادتون هم سفیدتر بشه و همین که خوشمزه تر بشه. بعد اینکه کامل مواد رو ریز خورد کردیم و فلفل دلمه‌ای ها رو هم به سایز ریز و نگینی خورد کردیم اونها به قارچ اضافه میکنیم. حالا برای پختن این قارچ و فلفل دلمه نیاز به اضافه کردن هیچ آبی نیست. با همین حالت روی شعله گاز بذارید با حرارت ملایم. قارچ آب میندازه و فلفل دلمه و قارچ با آبی که خودشون پس میدن پخته میشه. طعم خیلی خوب و عالی میگیره و حسابی نرم و ترد میشه. ببینید توی این مرحله قارچ من آب انداخته، مواد کاملا پخته میشه. تا جایی صبر میکنیم که آب قارچ کشیده بشه و هیچ آبی براش نمونه. بعد اینکه قارچا کاملا پخته شد، آبش کشیده شد، میذاریم سرد بشه. مرغ هم پخته شده ریش ریش میکنیم و به قارچ اضافه میکنیم. یکی از دلایلی که این سالاد طعمش رو متفاوت تر از سالادهای دیگه میکنه اینه که قارچ با آب خودش پخته میشه و طعمش کاملا داخل این سالاد احساس میشه و طعم اون رو متفاوت میکنه. مواد رو با هم مخلوط میکنیم. حالا ادویه ها رو اضافه میکنیم: نمک، فلفل سیاه و آبیشم. در ادامه باید از سس مایونز استفاده کنم. این سالاد با توجه به بافتی که داره نیاز به سس خیلی زیاد نداره. 3-4 قاشق سس براش کافیه. کاملا با همین 3 قاشق سس مواد ترکیب میشه و طعم سس رو به خودش میگیره. 1 قاشق زعفرون دم کرده اضافه میکنم و در انتها هم برای تکمیل شدن مزه سالاد از آب لیمو ترش تازه استفاده میکنم. کاملا مواد رو با هم ترکیب میکنم و در نهایت سالاد ما دیگه آماده است. بعد اینکه کامل مواد با هم مخلوط شد و مزه ها به خورده هم رفت، چند ساعتی اون رو داخل یخچال میذارم تا طعم سس و قارچ و ادویه ها به خورده هم بره و مزه دار بشه.
و در انتها سالاد خوشمزه و جذاب ما آماده شده. درست کردنش خیلی راحته و طعمش هم فوق‌العاده خوشمزه و بی‌نظیره. اگر طعم قارچ رو دوست دارین حتما این سالاد رو امتحان کنید. برای مهمونی‌ها یک گزینه جذاب و خاص هستش. یک سالاد تکراری نیست. میتونید اون رو درست کنید و به صورت ساندویچی یا داخل ظرف سروش کنید. این سالاد رو معمولا با چیپس سرو میکنن. میتونید روش رو چیپس بذارید و یا اینکه اون رو در کنار نون ساندویچی به صورت ساندویچ سرو کنید. دوست خوبم که تا اینجای ویدیو همراه من بودی. اگر برای مهمونی بعدی خواستی سالاد اولویه درست کنی، یاد این سالاد بیفت، اون رو جایگزین سالاد اولویه کن و همه مهمونات رو سورپرایز کن. مطمئنم از طعمش خوششون میاد و حتما از شما دستورش رو میخوان. امیدوارم درست کنید، خوشتون بیاد و منتظر کامنت قشنگتون هستم.